شاهمیر، پسرم کجا داری میری؟ پیش دوستم مامان. آخه پسرم، امروز باید با هوری برین خونه آقا شفی برای مادرزن سلام. چه نیازی است مامان؟ این همه مراسمایی که گرفتین بس نبودن؟ نه پسرم، این رسم خیلی مهمه. برو حاضر شو. آفرین. شما چرا اینقدر منو انگولک میکنین؟ اول که مریضی و بهونه کردین و کشوندینم اینجا، بعدم که به زور دامادم کردین. الانم کلی در سوسرم ریخته و میخواین دنبال این رسمای مسخره برم. آره؟ آروم حرف بزن. مادر جان بشنوه یه مصیبت دیگه شروع میشه. باشه بیا اینجا ببین چی میگم. بیا. ببین شاهمیر، پسرم هر چیزی که شده دیگه گذشته. ماها اصلا هیچی. به خاطر مادر جان عصبانیتتو کنترل کن. بعدم برو حاضر شو. تو که پسر خوب منی. بعدم به هوری فکر کن. اون زنته. تو الانم تو همه مراسم تنها بوده. الانم اگر باهاش بری خونشون خوشحال میشه. برو پسر عزیزم. آماده شو پسرم. برو. آفرین. برو دیگه. برو.